نخست سرخط خبرها. نخستین قربانی کرونا در هرات. مسئولان وزارت صحت عامه مرگ یک زن 45 ساله بر اثر بیماری کرونا در هرات را تایید می کنند. در ولایت هرات متاسفانه خانم 45 ساله که مریض شدند و بعد از او از باعث کووید 19 اینا جان سپردند. باران‌های بهاری برای هراتیان دردسرساز شد. اداره مبارزه با حوادث طبیعی اعلام کرد که بر اثر بارش و باران بیش از 70 خانه در هرات تخریب شده است. ناتوانی اداره محلی غور در برگزاری صنوف درسی به گونه آنلاین. اداره محلی دلیل این ناتوانی را کمبود امکانات می‌داند. آغاز صبح خونین برای سیک‌ها در کابل. وزارت داخله می‌گوید در نتیجه حمله مهاجمان انتحاری به یک عبادتگاه اقلیت سیک‌ها 25 غیر نظامی جان باختند. در این حمله 25 تن از هموطنان ما جان باختند، 8 تن زخم برداشتند. و خبر دیگر اینکه وزیر خارجه آمریکا اطلاع رسانی چین، ایران و روسیه در مورد آمار جانباختگان کرونا را نادرست خواند. نگرانی من این است که حزب کمونیست چین با پنهانکاری و ارائه اطلاعات نادرست همچنان جلوی دسترسی جهان به خبرهای مورد نیاز را میگیرد. بینندگان گرامی سلام، وقت شما بخیر. به خبرهای این ساعت از تلویزیون چکات خوش آمدید. شما همچنین می توانید به گونه زنده و مستقیم همین اکنون از طریق وبسایت ما بیننده خبرها بشید. وزارت صحت عامه در تازه ترین گزارشش تایید کرده است که یک زن در نتیجه مبتلا شدن به ویروس کرونا در هرات جان باخته است. وحیدالله مایار سخنگوی وزارت صحت با تایید این رویداد گفته که این زن 45 سال سن داشته و در نتیجه مبتلا شدن به ویروس کرونا در هرات جان باخته است. با این حال و در گذشت این زن در نتیجه مبتلا شدن به ویروس کرونا، شمار جان باختگان این ویروس در افغانستان به 2 نفر رسیده است. آقای مایار در ادامه گفته که 32 مورد جدید از ابتلا به ویروس کرونا در ولایت هرات نیز به ثبت رسیده است. مسئولان در اداره مبارزه با حوادث طبیعی از خسارات وارد شده طی چند روز گذشته در نتیجه بارش باران خبر دادند. مسعود شینزی رئیس این اداره در یک گفتگو با تلویزیون چکات گفته که بر اساس سروی‌های ابتدایی نزدیک به 72 خانه مسکونی در نتیجه بارش باران در ولسوالی‌های ادرسکن، شندند، زاول، گذره و شهر هرات تخریب شدند. آقای شینزی همچنان میگوید که کمک‌های اضطراری برای خانواده‌های متضرر در نظر گرفته شده و قرار است امروز برایشان توزیع شود. وی در ادامه افزود که طی چند روز گذشته تنها 1 نفر در پیوند به بارش باران شدید زخمی شده است. ریاست مخابرات و تکنولوژی هرات وعده داده است که به زودی خدمات مخابراتی در ولسوالی‌های این ولایت بهبود می‌یابد. آشغ‌الله علیزی رئیس اداره مخابرات ولایت هرات در گفتگو با تلویزیون چکات گفته که کیفیت خدمات مخابراتی در 9 ولسوالی هرات که پیشتر به خوبی ارائه نمی‌شد ارتقا خواهند یافت. آقای علیزاده در ادامه تاکید برزید ولسوالی‌های دوردست هم مانند پشتون زرقون، زاول، زیرکوه و پشتکوه در اولویت قرار دارند. به گفته مسئولان در مقام ولایت هرات، حضور زنان در سطوح کلیدی ادارات بسیار کمرنگ است و این قشر باید هم مانند مردان تلاش کرده و با ارتقای ظرفیتشان اداره ادارات کلیدی دولتی را به دست بیاورند. وحید عزیزی کارشناس جندر مقام ولایت هرات در پاسخ به تلویزیون چکات گفت در حال حاضر تنها 5% از سطوح کلیدی ادارات دولتی در اختیار زنان قرار دارد. خانم عزیزی در ادامه تصریح کرد که هیچ تفاوت میان زنان و مردان در آزمون‌های رهبری ادارات وجود ندارد و بدون هیچ مانعی زنان نیز می‌توانند استخدام شوند، اما نیاز است که ظرفیت خود را
ارتقا بدهند. مسئولان در ریاست زراعت فراه میگویند که میزان قابل توجه عناب در جریان سال 98 تولید شده و تجربه بسیار خوبی برای این اداره به وجود آمده است. نصار آریا مسئول مطبوعاتی اداره زراعت ولایت فراه در گفتگو با تلویزیون چکاد گفته که در جریان سال گذشته 3910 تن عناب تولید شده است. آقای آریا در ادامه از آن کرد برای سال جاری 70 جریب زمین زراعتی به ساخت باغ‌های عناب اختصاص یافته است. وقتی که تولیدات میشه ما الان هم خاص برای دیگر سال آینده تولیدات ما باشه و همچنان کیفیت محصول ما بالا بره. در قسمت ما در روی تره که احداث باغات باشه بسیار هکتار در زمین انشالله در سال آینده بسیار هکتار باغ جدید عناب به شکل تجارتی و معیاری احداث میشه و در حدود 20 باغ قبلا ساخته شده یا دوباره مجددا احیا میشه. همچنان در حدود 70 جریب باغات جدید اینا باغات عناب احداث میگرده. وزارت زراعت، آبیاری و دامداری افغانستان اعلام کرده است که در جریان سال گذشته 9474 باغچه خانگی برای زنان ایجاد شده است که از این میان 4000 مورد در ولایت بادغیس قرار داشتند. اکبر رستمی سخنگوی وزارت زراعت تصریح کرد که در جریان سال گذشته برای 400 زن در ولایت بادغیس باغچه های ایجاد شده تا بتوانند تولیدات زراعتی داشته باشند. وی در ادامه از آن کرد که این کار به منظور رشد هرچه بیشتر تولیدات زراعتی و گسترش وضعیت معیشتی خانواده ها به ویژه زنان انجام شده است. شماری از اعضای شورای ولایتی غور میگویند که بیمارستان و مراکز درمانی این ولایت با کمبود تجهیزات و امکانات پزشکی مواجه است که در شرایط کنونی نگران کننده است. فضل‌الحق احسان رئیس شورای ولایتی غور در گفتگو با تلویزیون چکا تاکید کرد که روزانه پناهجویان بسیاری از ایران به کشور باز می‌گردند و بدون تست کرونا از مرز عبور می‌کنند. آقای احسان هشدار می‌دهد که اگر این روند ادامه بیابد همه‌گیری گسترده‌ای ولایت غور را در می‌گیرد که با توجه به کمبود امکانات می‌تواند به یک فاجعه انسانی تبدیل شود. تو کدام عرصه ها توجه کرده که به این مریضی وبای عالمگیر داشته باشه. امروز بسیار از ایران میان و مردم ها میان بدون معاینه و بدون ترابری امنیتی به خانه خود برمیگردن. هیچ امکاناتی در عالمی اسباب نیه جزی که پروردگار رحمی بکنه از تهیازه و اینجا نه امکانات دولتیه نه ترابری سیهیه نه هیچ چیزی وجود نداره. وزارت صحت عامه کشور از ثبت نخستین واقعه مثبت ویروس کرونا در ولایت نیمروز خبر داده است. وحیدالله مایار سخنگوی وزارت صحت عامه گفته که نخستین رویداد مثبت ویروس کرونا در ولایت نیمروز ثبت شده است. قابل یادآوری است که با ثبت این واقعه جدید شمار مجموع رویدادهای مثبت ویروس کرونا در افغانستان به 70 مورد رسیده است. در همین راستا پس از افزایش واقعات مثبت ویروس کرونا در کشور، کمیسیون حقوق بشر خواهان تدابیر بیشتر از سوی ارگان‌های زیرربط برای جلوگیری از شیوع ویروس کرونا شده است. مسئولان اداره محلی ولایت غور میگویند که کمبود امکانات سبب شده تا برگزاری آنلاین صنوف آموزشی مکاتب امکان پذیر نباشد. عارف آبر سخنگوی والی غور در گفتگو با تلویزیون چکاد گفته که از بزرگترین دلایلی که نمیتوان صنف‌های آموزشی را به گونه آنلاین در این ولایت برگزار کرد سطح پایین اقتصاد مردم است. آقای آبر در ادامه تاکید ورزید که در برخی از ولسوالی‌های این ولایت برق نیست و امکان برگزاری صنف‌های آنلاین و یا هر برنامه دیگری وجود ندارد. ما جریان هستیم که ولایت غور یک ولایت محروم هست و از لازم امکانات و از عدم امکانات زیاد برخورد هست که نمیشه واقعا این مسئله را آماده ساخت، ولی در غور رخصت هست تا سی حمل هم مکاتب خصوصی دولتی و هم دانشگاه ها. طبعا اون امکانات نیست، کاش میبود که اون مسائل آنلاین صورت بگیره و دانشجوها از درس خود نمونن تا اینکه بتونن اما درس خود طبق مورال ثابت نش یا طبق قوانین ثابت نش طبق طرز عملشون پیش ببرن که متاسفانه او امکانات نیست.
مسئولان محلی ولایت میدانوردک میگویند که بر اساس فرمان رئیس جمهور غنی به تعداد 9 پیکارجوی طالب از زندان این ولایت آزاد شدند. مظفرالدین یمین والی میدانوردک گفته که این تعداد از پیکارجویان طالب به منظور حسن نیت در مذاکرات صلح از سوی حکومت آزاد شدند. بر اساس فرمان ویژه رئیس جمهور غنی و فیصله کمیسیون اختصاصی ولایتی میدانوردک، 9 نفر از اعضای گروه پیکارجویان طالب از زندان این ولایت آزاد شدند. مظفرالدین یمین والی میدانوردک گفته است که این تعداد از پیکارجویان طالب به منظور حسن نیت در مذاکرات صلح از سوی حکومت آزاد شدند. آیمین افزود است که این افراد به اتهام انجام حملات تروریستی علیه نیروهای امنیتی بازداشت شده بودند که از سوی حکومت آزاد شدند. والی میدانوردک از زندانیان آزاد شده خواسته است که برای استقرار صلح دائمی، امنیت، آزادی و اصلاحات نظام کشور کار کنند. این در حالی است که رئیس جمهور غنی حدود 2 هفته پیش فرمان آزادی 5000 زندانی پیکارجویان طالب را امضا کرد. بر اساس فرمان آقای غنی قرار شد که این تعداد زندانی در چند مرحله از زندانهای کشور آزاد شوند و نخستین گروه از آنان قرار بود در 24 ماه اوت سال گذشته به گونه مشروع آزاد شوند. اما پیکارجویان طالب نسبت به این فرمان مخالفت نشان داده بودند که این موضوع سبب به تأخیر افتادن روند آزادی زندانیان گردید. قابل یادآوری است که آزادی 5000 زندانی پیکارجویان طالب یکی از موارد عمده در توافقنامه امضا شده میان آمریکا و رهبری این گروه می باشد که در 10 ماه اوت سال گذشته خورشیدی به امضا رسید. قرار بود که این مورد از توافقنامه 10 روز پس از امضای آن عملی شود، اما بنابر اختلافات در چگونگی روند آزادی زندانیان به تأخیر افتاد. تأخیری که اکنون ظاهراً به آن خاتمه داده شده است. وزارت امور داخلی کشور اعلام کرده است که حمله مهاجمان مسلح بر درمسال سیک ها در کابل پس از 6 ساعت پایان یافته است. طارق آریان سخنگوی وزارت امور داخلی میگوید که این حمله حوالی ساعت 7:45 صبح امروز در منطقه کوچی شوربازار در مربوطات حوزه اول امنیتی شهر کابل روی داده است. آقای آریان افزود که در نتیجه این حمله 25 غیر نظامی کشته و 8 غیر نظامی دیگر زخمی شدند. او همچنان گفت که در جریان درگیری ها بیش از 80 غیر نظامی دیگر نیز توسط نیروهای ویژه پلیس نجات داده شدند. سخنگوی وزارت داخله تأکید کرد که این حمله با کشته شدن یک مهاجم به پایان رسیده است. مسئولیت این حمله را گروه داعش به عهده گرفتند. محمد افضل حدید رئیس شورای ولایتی بلخ در گفتگو با تلویزیون چکات گفته که چندین روز از موعد پرداخت حقوق خانواده های شهدا و معلولین کشور می‌گذرد و تاکنون اقدامی در این خصوص انجام نشده است. در همین حال نجیب الله کوهستانی مسئول اداره شهدا و معلولین ولایت بلخ می‌گوید که تاکنون بودجه از سوی مرکز برای پرداخت حقوق خانواده های شهدا و معلولین در اختیار آنها قرار نگرفته است. نه خیلی تانیز ماش پرداخت نشده. بر شما معلوم است که موضوع تقریبا استراری و پیش آمده موضوع کرونا است، یعنی ویروس کرونا. به این خاطر فعلا کل کارا معطل است. این موضوع است که باید با وزارت مقام وزارت تماس گرفته شود. در زمانی که برای ما پول به هدایتش به ما توضیح بکنیم. دبیرکل سازمان ملل متحد دیبور لیوینز را به عنوان رئیس جدید هیئت معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان یا یونما تعیین کرد تا جایگزین تادامیچی یاماماتو باشد. دفتر آنتونیو گوترش اعلام کرده است که خانم لیوینز پیشینه کاری بسیار قدرتمندی دارد و در چندین پست ارشد در دولت کانادا ایفای وظیفه کرده است. در اعلامیه این دفتر آمده که خانم لیوینز به عنوان معاون سفیر کانادا در ایالات متحده آمریکا نیز فعالیت داشته است. وزارت معارف اعلام کرده است که طرح بدیل ارائه خدمات آموزشی در حالت اضطرار را به ریاست جمهوری فرستاده است. نوریه نزهت سخنگوی وزارت معارف گفته که طرح بدیل آموزش از راه دور به هدف ارائه خدمات آموزشی در دوره تعطیلات برای دانش آموزان، جلوگیری از ضیاع وقت،
تکمیل نصاب آموزشی و استفاده مؤثر از دوره تعطیلات تهیه شده است. خانم نزهد همچنان میگوید که این طرح پس از تایید ریاست جمهوری به مرحله اجرا گذاشته خواهد شد. وی در ادامه توضیح داد که تلویزیون، رادیو، ساخت اپلیکیشن ها، تهیه مواد چاپی و ارائه خدمات آموزشی با استفاده از نیروی انسانی از گزینه هایی است که وزارت معارف با بکارگیری از آنها خدمات آموزشی در دوره تعطیلات را فراهم می کند. عبدالله رئیس پیشین اجرایی افغانستان در مورد حمله به مراسم سیک ها در کابل واکنش نشان داد و آن را تلاش برای ایجاد منازعات مذهبی توصیف کرد. آقای عبدالله با انتشار اعلامیه ضمن محکوم کردن حمله به محل عبادتگاه سیک ها در شهر کابل این حمله را جنایت ضد بشری خوانده که با تمامی ارزش های اسلامی مغایرت دارد و در هیچ آیین و مذهبی دیده نمی شود. با این حال صبح امروز مهاجمان انتحاری که تعداد آنها مشخص نیست وارد درامسال سیک ها در ناحیه اول شهر کابل شدند که در نتیجه آن 25 نفر کشته و 8 نفر دیگر زخمی شدند. بینندگان گرامی، پس از میان برنامه کوتاه با ادامه خبرها در خدمت شما خواهیم بود. مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا میگوید که چین، ایران و روسیه در مورد کرونا اطلاعات نادرست میدهند. مایک پومپئو چین را متهم به پنهانکاری در زمینه ارائه اطلاعات مربوط به شیوع ویروس کرونا کرده و گفته که چین هزاران زندگی را به خطر انداخته است. آقای پومپئو همچنین ایران و روسیه را نیز هدف انتقادها و اتهامهای مشابهی قرار داده و گفته که کارزار اطلاعات نادرست از سوی روسیه و ایران مانند چین همچنان ادامه دارد. مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا بار دیگر چین، ایران و روسیه را هدف انتقادهای خود قرار داده و میگوید که این کشورها در مورد شیوع ویروس کرونا به کارزار ارائه اطلاعات نادرست ادامه میدهند. مایک پومپئو پکن را متهم به پنهانکاری در زمینه ارائه اطلاعات مربوط به شیوع ویروس کرونا کرده و میگوید که جمهوری خلق چین با تداوم این روند زندگی هزاران نفر را به خطر میاندازد. آقای پومپئو گفت: نگرانی من این است که حزب کمونیست چین با پنهانکاری و ارائه اطلاعات نادرست همچنان جلوی دسترسی جهان به خبرهای مورد نیاز را میگیرد. اطلاعات و اخباری که برای جلوگیری از رخدادی شبیه این و یا افزایش موارد ابتلا ضروری است. That comes on top of the 100 million in humanitarian assistance and delivery of more than 17 tons of assistance. وزیر خارجه آمریکا همچنین به اظهارات تازه مقام‌های چینی در مورد اینکه ایتالیا و ارتش آمریکا مبدا شیوع ویروس کرونا اند واکنش نشان داده و گفته است که همه کار می‌کنند تا رفع مسئولیت کنند. با این حال در جریان افزایش تنش‌های لفظی آمریکا و چین به یکدیگر در بازه‌ای از زمان سخنگوی وزارت خارجه چین گفته بود که بعید نیست یکی از نظامیان آمریکایی در ماه اکتبر ناقل این ویروس به چین بوده است. در کنار این چندی پیش آیت الله خامنه‌ای رهبر ایران آمریکا را نیز متهم به تولید ویروس کرده بود، اما وزیر خارجه آمریکا می‌گوید که شرکت ماهان پس از شیوع کرونا در چین نزدیک به 55 پرواز به ایران داشته است که سبب شده ساکنان ایران نیز به بیماری کووید 19 مبتلا شوند. آقای پومپئو در ادامه گفته است که
بر اساس گزارش‌ها تا روز گذشته مبتلایان به ویروس کرونا در آمریکا به مرز 52380 نفر رسیده و 670 نفر دیگر نیز جان خود را در آن کشور از دست دادند. و حالا خبری از دنیای فناوری. مجموعه وان ویب 34 ماهواره جدید را به شبکه پوشش اینترنتی خود اضافه کرد. وان ویب که در تلاش برای ارائه اینترنت ماهواره‌ای با پوشش جهانی تا سال 2021 است، با این پرتاب تعداد مجموعی ماهواره‌های این شرکت به 74 ماهواره رسیده است. مجموعه وان ویب که با هدف ارائه اینترنت ماهواره‌ای در تمام نقاط جهان شکل گرفته است، به تازگی 34 ماهواره ارتباطی جدید را به شبکه اینترنتی خود اضافه کرده است. این ماهواره ها توسط راکت سایوز از پایگاه فضایی بایکانور در قزاقستان به فضا پرتاب شدند. ماهواره های جدید وان ویب که هر کدام 147 کیلوگرم وزن دارند، ابتدا توسط راکت در مدار 450 کیلومتری زمین قرار می گیرند و به گونه تدریجی خود را به فاصله 1200 کیلومتری سطح زمین می رسانند. ناگفته نماند که با این پرتاب وان ویب اکنون مجموعاً 74 ماهواره را در اختیار دارد. باید یادآور شویم که ارسال ماهواره های جدید وان ویب به فضا در حالی به انجام رسید که اخیراً شاهد انتشار اخباری در رابطه با احتمال اعلام ورشکستگی این مجموعه بوده ایم. هرچند در حال حاضر تعداد ماهواره های وان ویب به 74 رسیده است، اما این شرکت در نهایت باید حدوداً 650 ماهواره در مدار داشته باشد، زیرا فعالیت آزمایشی وان ویب جهت اثبات توانایی این مجموعه به مشتریان برای اواخر سال 2020 برنامه ریزی شده است. قابل ذکر است که تلاش‌های وان ویب برای ارائه اینترنت ماهواره‌ای در قالب جهانی با تلاش‌های ایلان ماسک و جف بزوس در این رابطه همزمان شده است. اسپیس ایکس تاکنون 360 ماهواره از خانواده استارلینک را برای تشکیل شبکه اینترنت ماهواره‌ای خود به فضا ارسال کرده است. ایجاد شبکه اینترنت ماهواره‌ای کاری پرهزینه است و وان ویب تاکنون موفق شده سرمایه 2.6 میلیارد پوندی را جمع‌آوری کند، اما برای دستیابی به هدف نهایی به مبلغ بسیار بالاتری نیاز خواهد داشت. با این همه اطمینان داده شده است که بر اساس برنامه ریزی ها مجموعه ماهواره‌ای شرکت وان ویب در سه ماهه پایانی سال 2021 تکمیل خواهد شد. و حالا سر میزنیم به فلسطین. کارکنان ساختمانی فلسطین یک بیمارستان سیار برای قرنطینه کردن بیماران مبتلا به ویروس کرونا در نوار غزه که در آن منطقه دو مورد مثبت این ویروس گزارش شده است ایجاد می کنند. آنان با اشاره به تلفات انسانی در بیشتر کشورهای جهان می گویند که پیش از آن که ویروس کرونا در فلسطین شیوع پیدا کند، تلاش می کنند تا مکانی برای افراد مبتلا شده به این بیماری را فراهم کنند. آنان در ادامه همچنان از ساکنان کشورشان می‌خواهند که دستور مقام‌های صحی را برای جلوگیری از شیوع ویروس کرونا عملی کنند. در پایان مرور دوباره بر سر خط خبرها. نخستین قربانی کرونا در هرات. مسئولان وزارت صحت عامه مرگ یک زن 45 ساله بر اثر بیماری کرونا در هرات را تایید می کنند. در ولایت هرات متاسفانه خانم 45 ساله که مریض شدند و بعد از او از باعث کووید 19 اینا جان سپردند. باران‌های بهاری برای هراتیان دردسرساز شد. اداره مبارزه با حوادث طبیعی اعلام کرد که بر اثر بارش و باران بیش از 70 خانه در هرات تخریب شده است. ناتوانایی اداره محلی غور در برگزاری صنوف درسی به گونه آنلاین. اداره محلی دلیل این ناتوانی را کمبود امکانات می‌داند. آغاز صبح خونین برای سیک‌ها در کابل. وزارت داخله میگوید در نتیجه حمله مهاجمان انتحاری به یک عبادتگاه اقلیت سیک ها 25 غیر نظامی جان باختند. در این حمله 25 تن از هموطنان ما جان باختند، 8 تن زخم برداشتند.
و خبر دیگر اینکه وزیر خارجه آمریکا اطلاع رسانی چین، ایران و روسیه در مورد آمار جانباختگان کرونا را نادرست خواند. نگرانی من این است که حزب کمونیست چین با پنهانکاری و ارائه اطلاعات نادرست همچنان جلوی دسترسی جهان به خبرهای مورد نیاز را میگیرد. بینندگان گرامی، این بود خبرهای این ساعت که تقدیم حضورتان شد. شما می توانید 7 روز هفته و 24 ساعت شبانه روز مهمترین خبرهای افغانستان، منطقه و جهان، به خصوص مهمترین خبرهای حوزه جنوب غرب کشور را از طریق وبسایت تلویزیون چکات دنبال کنید. در هر جای جهان که زندگی می کنید، بدون محدودیت زمانی و مکانی می توانید با مراجعه به وبسایت تلویزیون چکات بیننده برنامه های ما باشید. ممنون از اینکه بیننده خبرها از چکات بودید. وقتتان خوش. خداوند نگهدارتان.